تنها در جنگل‌ها و کوهستان‌های دورافتاده قطب شمال 4 شرکت کننده باید به مدت 10 روز بدون آب و غذا توی سخت‌ترین شرایط برای بقا در مقابل طبیعت وحشی و جانوران درنده تلاش کنند. در گروه‌های 2 نفره بدون حضور تیم فیلمبرداری، بدون تماس با همدیگه و کاملا عایق از دنیای بیرون. در پایان روز 10 تیمی که همچنان توی چالش باشه و به مقصد مشخص شده برسه برنده این چالشه. انسان در مقابل طبیعت، قطب شمال. سرم گیج داره میره، ولی انگشتای پاهامو حس نمی‌کنم. کمردرد شدید دارم. شکمم خالیه و دیگه ما واقعا مثل روز اول و دوم نیستیم دیگه، هیچی برای از دست دادن نداریم. هیچ آقا شرایطو میبینی دیگه، کم بریم استراحت کنیم. چی بگم خواهش؟ وحشتناکه. می‌بینیم انقدر لعنت بابا، چجوری هم فیلم بگیرم؟ یعنی دوست دارم همین الان بگیرم جرش بدم، این دلیل نداره اصلا. اوکی آروم، پا فشار به پات فشار نیست. صبحتون بخیر بچه‌ها. وای قیافه منو هولی شیت، به چه روزی افتادم. موهامو ببینید، انگار چند تیکه کانوا چسبوندن به سرم شده مو با روغن. ریشام هم بزرگ شده. تا حالا به خودم دقت نکردم، تو این چند روزه مثلا آینه نداشتیم، ولی یه ذره لاغر شده صورتم. اینم از فیفیه که همچنان تو سوراخشه. خوب خوابیدی دیشب؟ ولی صبح که بارون قطع شد اینقدر من خوشحال شدم که نگو. خیلی بدن درد داره، خیلی زیاد. به خاطر خب راه رفتن زیاده. انرژی ندارم. منم همچنین. درده، از گرسنگی دلم درده. از من و فیفی اگه میخواید بپرسید حالمون چطوره، بعد یه دفترم بیارید همزمان بنویسید. در این حد سرویسی. بچه ها دیشب تا صبح بارون بود. من از این میترسیدم که بالا سرمون که این سنگه هستم پره چی میگن آب جمع بشه و بیاد بریزه رومون، خیس بشیم، یا اینکه رودخونه بزنه بالا فیفی رو آب ببره. هی بیدار بودم، به خدای بیدار بودم، حواسم بود تو باد اگه آب تو رو برد سریع کیسه خوابتو بگیرم بکشم بیرون، چون که اون پایین تو آبشار هم مثل اینکه یه نفر مرده. اصلا شوخی بردار نیست طبیعت. راستی بچه کاپشن برام خیس شده بود دیشب از بیرون. بعد من کاپشنم گذاشته بودم بالا روی سنگ و بارون که زده بود، این چادری که ما داریم از داخل هم یه ذره مثل این که به خاطر گرمایی که این تو بوده خیس شده بوده و اون بالا هی می‌خورده به کاپشنم و کاپشن من هم از داخل هم از بیرون یه ذره خیسه. خدا رو شکر داخلش فقط یه ذره نم داره ولی بیرونش کامل خیسه. دیگه فکر کنم بهتر از این نشه دیگه. نه دیگه فکر کنم همه چی تکمیل. ما تقریبا نمیدونم 30 40 50 کیلومتر دیگه باید بریم تا برسیم به هدف. امروز روز 6م، گشنمونه. من دیروز اصلا بلوبری نخوردم، فقط آب. بلوبری در حد چند تا دونه فقط خوردم. امروز روز 6م. فیفی من به توضیح دادم دریاچه‌ای که اون پشت عمقش خیلی کمه، تور که به نزدیک اصلا بیفایده است. کلا ماهیگیریمون هم خرابه چون که جنسش خیلی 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 خوب بوده. خب واسه همین سیستم خراب شده. ما فقط الان تنها ماهیگیری داریم با چند تا از این گیراش، چه میگن، چند تا از این تومای ماهیگیری، همین چیزیه نداریم. اگر میدونید ماهی نمیتونیم بگیریم، حرکت کنیم تا همین یه ذره انرژی هم داریم بریم جلو. به نظر من بهترین کار اینه که خب ما اگه وایسیم اینجا چه میگم کلی وقت برای ماهیگیری بخوایم به هدر بدیم که واقعا هم هدر دادن هست، هم انرژیمون میره، همین که شاید دیر برسیم به مقصد. به نظر منم بهترین کار اینه که حرکت کنیم به سمت مقصد. ما به هر حال چه با کنسروا چه بی کنسروا برسیم برنده ایم. یعنی این چالش انجام دادیم. حالا چه میدونم بدون کنسرو رسیم یه جایزه است که فدا سر از این میخوام که نبریم.
میتونیم یه حرکتی بزنیم، میتونیم امروز رو یه ذره الان که پاشیم آب بخوریم، خب الان یه ذره انرژی داریم نمیشه، یه ذره بریم جلوتر، انرژیمون که دیگه به صفر رسید یکی از این کنسروا رو باز کنیم. با سهم من شروع میکنیم. اوکی؟ با سهم من شروع میکنیم، کنسروا رو میخوریم، یکیشو وقتی راه دیگه نداری یکیشو نمیتونیم ببینیم. یکیشو میتونیم باز کنیم، بعد دیگه باید ببینیم که چی میشه. اگه جلوتر تونستیم آذوقه غذایی پیدا کنیم که هیچ، ولی اگه نتونستیم دیگه امروز ششمه، روز هشتم شاید یه کنسرو دیگه رو باز کنیم، روز دهم هم صبحش دیگه سلام، ما رو دارید از روز ششم. ما هنوز زنده ایم. صبح روز ششم، شروع روز. صبح بخیر بچه‌ها. بعد پات چطوره وضعیتش؟ درد میکنه. منم خیلی می‌بینی؟ من بدتر. سوزن میشه پا. بچه دیشب یه مقدار طوفان و بارون شدید اومد، ولی خب خدا رو شکر خیمه و پناهگاهمون اوکی بود و اتفاق واسش نیفتاد. اینجای من دیشب یه چیز انقدی نشسته بود، قشنگ داشت گازم میگرفت، من خونمو میک میزد. بعد از خواب یه لحظه بیدار شدم، گرفتم پرتش کردم دیگه، تاریک بود ندیدم. یه چیزی مثل که دیشب هم عنکبوت اومده بود تو، هم یه چیزی آرمانو نیش زدن وسط پیشونی شد. الان بلند میشیم خیمه رو جمع کنیم، بعد یکم بشینیم بریم، بعد به سمت ادامه این مسیر ببینیم روبرومون چی اتفاقاتی خواهد. دوستاتون دارم. شروع روز ششم. روز ششم. سلامی مجدد. خب آقا ما روکشمون هم برش داشتیم و خودتون ببینید پایین خیس آب این تشکام که اینجا دارید میبینید، اینا هم یه ذره خیس شدن، ولی خب اصلا ایرادی نداره. آره، به خاطر رطوبت خیلی زیاد هم هست. اینم از شلوار دیشبم. اصلا خودتون شلوار دیشب منو ببینید که در چه حد خیس شده، سنگینم شده، خیسه نمیفهمم چطوری. بیا خیس شده. وضعیت خیلی بده. اگه الان وایسی و ماهیگیری کنیم یخ میزنیم از سرما. همین الان دارم یخ میزنم. آتیش هم که فکر نکنم بتونیم روشن کنیم، زمانم میبره. نمیدونم، مگر اینکه بریم به سمت جلو توی مسیر سعی کنیم که با راه رفتن بدنمون گرم بشه و یه ذره خشک بشیم. چون ما چه میدونم چون که ما تو این 6 روزم هر وقت که عرق میکردیم یه جا که وای میسادیم خشک میشدیم، اوکی بودیم، یخ نمیزدیم. ولی شرایط خیلی سختیه. آخ بچه‌ها، منم پاهام بدجور ورم کرده صبح که مخصوصا صبح که پا میشم، مثلا به زور راه میرم، فقط طرفای عصر یا شب بعد از اینکه مثلا یه مسافت خیلی طولانی رو رفتم پاهام یه ذره گرم میشن. خب نمیدونم، بعد اون موقع دیگه درد نمیکنه، وگرنه کل روز درد میکنه. چرا اینجوری وایسادی؟ آماده شو بریم. خب لباساتو تنت کن، اگه تو تحرک داشته باشی گرمت میشه. ها؟ کفشت. اوکی، بریم که وسیله ها رو جمع کنیم. خب آقا ما چادر رو جمع کردیم، همه وسایل داخلش رو نگاه کنید، همه چی رو مرتب تمیز جمع کردیم. فقط مونده این برزنت زیر و خود چادر رو جمع کنیم که الان این کار رو نمی کنیم. صبر میکنیم، آتیش روشن میکنیم، یه کوچولو گرم شیم یا آبجوش بخوریم، بعد خیمه و برزنت زیرش رو جمع کنیم و کولامون رو بندازیم و به مسیرمون ادامه بدیم. من پام یه ذره که الان باش راه رفتم فکر کردم خوب شده، ولی خوب نشده. هنوز که راه میرم تیر میکشه، آشیل پام تیر میکشه. آرمانم همینطور، آرمانم مچ پاش درد میکنه. امروز خیلی آرومتر باید راه بریم، خیلی باید مراقب باشیم. اگه بخوایم مسیر رو ادامه بدیم باید هم با احتیاط‌تر راه بریم، هم خیلی آرومتر. نمیتونیم مثل روزای قبل 15 کیلومتر 20 کیلومتر بریم، احتمالاً خیلی کمتر بریم، اما ادامه بدیم. بریم بلن آتیش هم روشن کنیم تا آبجوش اینا بیاریم بخوریم و ادامه مسیر. الان میخوایم که خیممون رو جمع کنیم و برزنت زیرش رو بعدم بذاریم تو ساک ها و بعدش حرکت به سمت جلو.
بچه‌ها فیفی رفته یه ذره پایین‌تر، نمیدونم داره چیکار میکنن، یا داره ویدیو میگیره یا داره میره دستشویی. و منم توی این تایم داشتم نقشه رو چک میکردم که اصلا کار آسونی هم نیست. توی این بادی که داره میاد، جالبیش به اینه که اصلا اینجا هیچ راهنمایی نکرده که آیا توی این دریاچه‌ها و توی این رودخونه‌ها ماهی هست یا نه. یعنی همه رو ما باید خودمون بفهمیم و این کار رو خیلی سخت میکنه. ولی اینجوری که معلومه هنوز کلی مسیر داریم که باید بریم. امیدوارم که تا روز آخر چالش از پسش برگردیم. بچه ابرای پشت سر منو ببینید. اولی شت، یعنی توجهی که آدم میتونه آسمون رو ببینه این بره و اینم دقیق بالا سر ما نیست. فکر کنم قراره که امروز کلی روز بارون بزنه، یعنی که ما آفتاب اصلا نبینیم و این خیلی بده. آب این رودخونم یه ذره اومده بالا، همینجوری که دارید میبینید. خیلی منظرش قشنگه، خیلی خفنه، مخصوصا این کوههای جلو که ازش رودخونم سرازیره. ولی بازم میگم یه ذره خسته شدیم، خدایش یه ذره خسته شدیم از این چالش. امروز روز ششمه. اگه چالش 5 روزه بود، ما الان دیگه چالش تمام شده بود، تو هتل بودیم، دوره هم داشتیم غذامون رو میزدیم و اصلا دیگه تو همچین شرایطی نبودیم. حالا الان درسته که ما توی طبیعت خوشگلیم، درسته که هنوز اینجاییم، ولی بازم اینو نباید فراموش کرد که هنوز یه چالشه. هنوز ما هر روز چالش‌های جدیدتری با خودمون داریم. بچه‌ها یه نکته هم که من می‌خواستم راجبش باهاتون صحبت بکنم اینه که واقعا دم فیفی گرم که تو این چالش شرکت کرد. واقعا به استقامتش باید از 1 تا 100 من 100 میدم. بچه حالش بده، قشنگ معلومه حال جسمانیش، منظورمه حال جسمانیش بده، یه ذره مریض احواله، گشنشه مثل همه ما، دختره، از لحاظ بدنی یه ذره ضعیف‌تر از پسراست، ولی بازم قدم به قدم من داره میاد. واقعا دمش گرم، پرچم همه دخترها رو برده بالا. فقط تنها خواهشی که از شما دارم به عنوان بیننده‌های من اینه که لطفاً کامنت هایی نذارید، حرفایی نزنید زیر این ویدیو که بهش بر بخوره یا بخواد ناراحت بشه. فیفی هم مثل خواهر من میمونه، برای اینکه بیاد تو این چالش من با باباشم صحبت کردم و واقعا مثل امانت میمونه تو دست من. تمام تلاشمو دارم میکنم که بتونم ازش محافظت کنم، یعنی بتونم همتیمی خوبی باشم و هر روز که اولین ماهی رو گرفتیم من واقعا بیشتر برای اینکه برای خودم خوشحال بشم، برای فیفی هم خوشحال بودم، چون که اولین موفقیتمون بود و یه جورایی خودم رو مسئول میدونم. پس لطفاً از شما هم خواهش میکنم که اگه یه دختر اینقدر دل و عرضه داره که توی همچین چالشی شرکت کنه، بچه این چالش اصلا آسون نیست. من حتی به خیلی از یوتیوبرهای دیگه که شما هم شاید میشناسیدش بهشون پیام دادم و خودشون گفتن شرکت کردن تو این چالش رو ندارید. وقتی یه دختر این همه ماهی داره میذاره، این همه با جرأت تو این چالش شرکت میکنه، لطفاً شما با چند تا حرف چرت و پرت، با یه کامنت چرت و پرت و اینجور چیزا ناراحتش نکنید. این چالش با بلایندد خیلی فرق داره. این چالش برای بقاست. از روزی که چالش شروع میشه آدم استرس غذا رو داره، مکانو داره. الان روز ششم بو سگ گرفتیم دوتامون و این چیزاییه که تو دنیای واقعی هم هست. الان اگه همین الان تمام دستگاه الکتریکی دنیا از کار بیفته، اگه آذوقه کم بشه رو کره زمین، همه مردم اینجوری زندگی میکنن کم کم، چون که آدما خوب نیستن. همیشه آدما شروع میکنن به غارت کردن، هم از هم فرار کردن، شروع میکنن به بقا کردن و این یه سناریویه که امکانش از یه روزی تو دنیای واقعی هم اتفاق بیفته. حالا اگه منو دوست دارید، اگه دوست دارید از من حمایت کنید، لطفاً به این حرفایی هم که گفتم دقت کنید و اگرم کسی میخواد کامنت چرت و پرت بذاره، من ازش خواهش میکنم برو ویدیوهای منو نبین، برو بلایندت ببین، برو چه میدونم، برو 100 تا سبک مزخرف داریم تو یوتیوب فارسی، برو اون سبکا رو ببین، این ویدیوها رو نبین، ازش خواهش میکنم. بطریامون هم پر کردیم، یکیش این ور، یکیش هم این ور. این دستکشی هم که اینجا آویزون بود گذاشتم تو کیف، بطری‌ها رو راست چپ گذاشتم برای تعادل. شلوار من که خیس بود اینجا آویزونش کردم کوله پشتیم، فقط امیدوارم که نگه داره و در نیاد. پشت کوله پشتی من بچه‌ها خیسه. بقیه مسیر رو دیگه باید اینجوری بریم تا وقتی که شلوار من خشک بشه یا اینکه بارون بزنه. اگه بارون زد شلوار رو مجبورم یه جا قایمش کنم که خیس‌تر از الان نشه. بچه‌ها این چوب ما دیشب اینجا پیدا کردیم، البته اینجا نه، اون پایین‌تر.
و آوردم و بریدمش با اره. برای پناهگاه ما از این چوب استفاده کردیم. فکر کنم برای امشب هم نیاز باشه. همه چیز همراهه، چیزی جا نذاشتیم. اینم از محل خواب دیشب ما. یه ذره شیبم داشت ولی اوکی بود. بدترین اتفاق این بود که بارون اومد و کل زندگیمون رو خیس کرد. به زور میتونم این کفشایی که من پوشیدم اصلا مخصوص کو نیست. اصلا هیچ کدوم از تجهیزاتی که ما آوردیم هیچ کدوم مخصوص این مسیر نیست. توی این مسیر آدم کفش کوهنوردی میخواد. کفش من مخصوص جاهای تخت مثل دشت و جنگله، مخصوص کوه اصلا نیست. آدم یه دونه از این پیکنیک های گازی نیاز داره با یه دونه چادر آماده. دو تا املت هم ببری، با نون بربری، وای چه بشود. ولی این تجهیزاتی که معمولا آدم برای این مناطق نیاز داره، نه این تجهیزاتی که ما آوردیم. ما حتی چادرمون هم مثل آدم نیست، از این روکشایی که واقعا باید پارشی تا بتونی ببندیش. آقا این استخون رو ما پیدا کردیم، نمیدونیم استخون چیه ولی حالا هر جونوری هست. بچه ما این مسیر رو باید بریم تا به اون دریاچه. آماده ای؟ آره. وضعیت چطوره؟ وضعیت داغون ولی میریم. یاری برگوری جنگل کاشتی. اذیتش نکن. نه بذار بره. برو و رو پا من بپرینم. برو بالا. گوگیجه گرفت. یا علی رسیدیم به منبع آب. کباب پر کنی. آی آرمان یواشتر را برو لعنتی. الان داری معمولی را میری به پات فشار میاری. چیکار کنم دیگه؟ مثلا انقدر بی‌حس شدم اصلا دردمرد یادم میاد. یواش. من خودم صبح بیدار شدم گفتم پام خوب شد. یه 2 قدم رفتم دیدم نه. برو تو پایش. بده پا درد میکنه. بده قوزک پا به تو آشیل پاته خیلی بدتر. تصفیه شده استاد؟ بله من دوست دارم بیمارستان بخوابم واقعا. وای بگیرش برای گوپروه. شت بده. این بود بچه کاور اسمو میگم گوپرو. خشکش کنم یا خوش بشه. هر کتابو دارید ببینید چیزی که چند روز لهلهش رو میذارید. سر زیر چشا بود. وضعیت قیافه افتضاح بود، افتضاح‌تر شد. خدا بریم آقا. علی هست اومدد. اوکی این بر بریم. این مسیر رو سمت دریاچه. Let's go. بچه ها نگاه کن چی پیدا کردم. نمیم چیه؟ موشه؟ یا جوجه تیغیه؟ آخه موشه. بچه موشه. آخه تا مادرش هم همین اطراف باشه. وای صاف شو. بمونم اینجا. سلام بچه‌ها، صبحتون بخیر. امروز فکر کنم روز 6مه. الان دوباره بیدار شدیم، مسئله رو جمع کردیم، میخوایم راه بیافتیم بریم. مهران به اون پله اونجاست. مهران اونجا داره بطری‌ها رو پر میکنه. من همینطوری گفتم بیام این وقتر صدا ما نشنوه، یه صحبتی با هم داشته باشیم. نمیدونم چجوری بگم. من خودم الان واقعا دیگه دارم ناامید میشم. بهتون گفته بودم یه جا پیدا کنم بشینم. بهتون گفته بودم که من آدم امیدواریم، امیدم رو از دست نمیدم. اینا رو نمیخوام جلو مهران بگم، واسه همین اومدم این
برتر، چون الان خودش به اندازه کافی بدم داره میسوزه. بذارید بشینم. آره نخواستم اینا رو جلو مهران بگم چون که اون به اندازه کافی خودش هم عصبیه هم ناراحته و دیگه نخواستم مثلا به عنوان یه تیم میت ناامیدی بدم. آدمی هم همیشه امید بود، ولی واقعا با این شرایطی که ما داریم اصلا اینجا مثلا نمیشه ممیز. شرایطمون واقعا بد، مسیری که باید بریم خیلی زیاده و اینکه خیلی ناراحتم که دارم شما رو ناامید میکنم، چون من شرکت کرده بودم که برنده شم، یعنی نیومده بودم واسه مثلا گیواب کردن یا اینکه مثلا دوست داشتم چالش رو همونطوری که هست برنده شم، مثلا حتی تون مایارم باز نکنم. ولی شرایط واقعا الان شرایط بدیه. بعد خسته شدم، اصلا دوست ندارم اینا رو جلو مهران بگم، حتی جلو شما دوست نداشتم بگم، ولی واقعا شرایط سختیه. بعد دلم تنگ شده واسه همه چی، واسه خانواده‌ام، مامانم، بابام، آدمای مهم زندگیم، الکس، فریما، واسه همه چی، واسه اصلا دلم گرفته. بعد یه بدبختی دیگه علاوه برای همه این چیزا، مثلا من الان میبینید نمیرم توی آب تور بندازم تو آب به خاطر باگ مسخره دختر بودن من. علاوه بر اینکه این چالشو هم گرسنه‌ام هم تشنه‌ام هم شرایطم سخته، بعد با دلدرد و کمردرد و همه این چیزای مسخره هم تحمل کنم. با این وجود نمیخوام گیواب کنم، گیوابم نمی کنم. از بد شانسی خیلی ناراحتم. شانس نیاوردیم از اول راه، مسیرمون خیلی بد بود، جای ماهیگیری نداشتیم، هر شب باد و هوای سرد. اصلا دوست ندارم اینجا، حالم داره خودم به هم میخوره. نشستم اینجا جلو دوربین دارم گریه میکنم، اصلا آدمی اینطوری نیستم بخوام گریه کنم، ولی واقعا خسته شدم. اینقدر خسته شدم که دیگه حتی نمیتونم امید الکی هم بدم، مثلا به مهران بگم اوکی ما میتونیم با فلان. 2 روز پیش که قرار بود مهران میخواست کنسروا رو واکنه، با اینکه خودم خیلی گرسنمه، خب منم آدمم، ربات که نیستم. این همه را اومدیم انگشتای پاهامو حس نمی‌کنم. اینا رو حالا نمیخوام میگم که نمیخوام بگم جلو مهران، اونم مثلا بزرگتر از منه، بعد مثلا شاید به خاطر من بخواد چه گیواب بده یا حالا هر چیزی، نمیخوام اینا رو بگم. ولی انگشتای پاهامو حس نمی‌کنم، کمردرد شدید دارم، اصلا حالم از خودم برم میخوره. نمیخواستم شما رو ناامید کنم، ولی واقعا امروز اگر که بهمون غذا نرسه حالمون واقعا بد بشه. من بیشتر از خودم به فکر مهرانم، چون که به هر حال اون بیشتر از من کار نیاز داره. حالا شاید من یه ذره دیگه بتونم تحمل کنم، بیشتر از این به فکر مهرانم. واسه همین اگر که تا امروز نتونستیم ماهی بگیریم، مجبوریم که چون ماهی رو باز کنیم. من نمیخواستم ناامیدتون کنم، دوست داشتم چالش رو ببریم بدون اینکه بخوایم مثلا طور ماهی باز کنیم یا
یه ذره عصبی بودم، خواستم که تا مهران نیست یه ذره شرایط رو بهتون توضیح بدم. شرایط خیلی بدتر از چیزیه که میبینید. بعضی وقتا تو راه انقدر مسیرمون سخته، من این زانوام دیگه اصلا نابوده دیگه، به زور فقط راه میرم. همین الان یه چوسه مسیر اومدم داشتم پشت راه میرم، اشک تو چشام جمع میشه، ولی خب هیچی نمیگم که فقط بریم برسیم. مسیر ما انقدر سخته که مثلا خب ما اومدیم اینجا فیلم بگیریم دیگه، ویدیو بگیریم، انقدر سخته، انقدر خسته ایم، انقدر انرژی نداریم. مثلا یه جا رو من میبینم میگم بریم به اینجا رو فیلم بگیریم و انقدر خسته ایم دوتامون که جون نداریم دوربین رو در بیاریم فیلم بگیریم. اینایی که شما دارید میبینید شاید 1/1000 سختی باشه که ما داریم میکشیم. فقط الان تنها چیزی که بهش دارم فکر میکنم اینه که امیدوارم تیم بتا حالشون خوب باشه، امیدوارم ماهی گرفته باشن، غذا خبری ازشون ندارم. در حال اونا دوستامونن، رقیبمون که نیستن. خیلی به فکرم، شاید مسیرشون سخت‌تر از ما باشه، شاید آسون‌تر باشه، امیدوارم آسون‌تر باشه، ولی امیدوارم غذا داشته باشن، ماهی گرفته باشن، چون با این شرایط بدن آسیب می‌بینه، نمیتونن ادامه بدن. امیدوارم حالشون خوب باشه. بچه‌ها باد شدیدی میاد، یه منظره خفن جلومونه، دوستم به شما نشون بدم. نگاه کنید اونجا یه آبشار خفنه که وصل میشه به این دریاچه رودخونه. میخوایم بریم اونجا یکم استراحت کنیم ببینیم چه خبره. برو آرمان یواش، مراقب باش. بپا دهنت سرویس آرمان. بهتره؟ پیچ خورد دوباره، سومی یا چهارمین باریه که داره پیچ میخوره. قبلا هم خیلی پیچ میخورد تو مسیری که میومدم. اینجا استراحت کن. از اون چسبه میخوای دوباره بزنم؟ میخوای یکم ماساژش بدم؟ نداره، اصلا فایده نداره. باید یه 10 دقیقه بشین. من جعبه کمک‌های اولیه رو باز کردم، هیچی توش نیست. هیچی توش نیست، فقط یه پتو نجات توشه، بانداژ توشه. آره. با همون یه دونه چسبه که بستیم به دور پامون دیگه. اینجوری این چیز نکن، درازش کن یکم. خب بذار یکم بمونه. نه آقا داغونیم، به قربان داغون، گشنه داغون دیگه. امیر این مچ پا ثبات کاملش رو از دست داده، یعنی اون قدرتی که باید داشته باشه برای دامنه حرکتی راه رفتن رو دیگه کامل از دست داده. فقط نیاز به استراحت مطلق. یکم حالا بشیم حرف اینم از قبر دوستمون. بچه دقیقا همینجاست که یه دونه حالت صلیب مانند هست. و خداحافظ، دمت گرم بابت مهمون نوازی دیشب. بارون زد پارمون کرد، دمت گرم. این منطقه هم که ما هستیم هم اومدن فن زدن که ببندنش، یعنی دقیقا جایی که ما دیشب کم کردیم. فکر کنم به همین دلیله که خیلی دور افتاده است و شاید خیلی خطرناکه. مردابینا اون پایین باید زیاد داشته باشه. چند هفته دیگه هم که برف میاد رو اون کوه میشینه، برفا که آب میشن اینجا باید پر از آب بشه و در کل جاییه که خیلی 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 خطرناکه. واسه همین اینا نمیدونم، واقعا نمیدونم چجوری این همه فنز و توتون آهنی اونجور چیزا رو آوردن، ولی 100% این کارا رو با هلیکوپتر انجام دادن، چون که هیچ جور دیگه نمیشه. حتی تو این مناطق هم هلیکوپتر فقط در موارد اضطراری میاد، چون میگن کلی حیوان اینجا هست، خرس و گرگ و گوزن و اینا، بعد میگن اینا رو ما باید بذاریم راحت زندگیشون رو بکنن، نمیشه هر روز هلیکوپتر از بالا سرشون رد شه. کال آف دیوتی که نیست. اولین قدممو برداشتم، نفسم داره میگیره. گشنگی خیلی بد داره میزنه بالا.
چون دیروز که من خیلی کم بلوبری خوردم، امروز میخوام سعی کنم دوباره بخورم. ولی مشکل بلوبری اینه که هر سری که میخورم بعدش دهنم مثلا یه بوی میگیره و بعد آدم آرخش میگیره گلاب بروتون و اون خیلی بده. قشنگ آدم معده‌شو حس میکنه، بو معده‌شو حس میکنه. بعد اون بو بلوبری هم میاد، خیلی حال بهم زنه. ولی خب چاره‌ای نداریم. بریم یه ذره جلوتر. هر وقت که فیفی توانش کم شد، من کنسرو سهم خودمو میخوام باز کنم که من رسما دیگه جایزه این چالشو نبرم. کنسرو فیفی هست و ببینیم دیگه چی میشه. خدا کنه که با همین یک کنسرو بتونیم برسیم به مقصد. لیتس گو. فیفی هم این جلوه، واقعا نمیدونم چیکار میکنه. با این قیافه خودم میبینه و حالم برم میخوره. صورتم برم کرده، اصلا باورم نمیشه. صورتم برم کرده، پاهامو ندید، پاهام اندازه پای فیل شده. نمیدونم چرا من برم کرده. بعد زیر چشام سیاه شده، اصلا حس میکنم یه آدم دیگه شدم. درده چرا انقدر مهران نمیاد، بیچاره اونم جون نداره راه بیاد. نکن چقدر دوره. سیسه میدم اونجاست. نه تو دوربین انقدر کوچولو رو من مثلا نمیبینم. میبینید هوا رو؟ همش ابره، از روزی که اومدیم ابره. مسخره. خدایا یه ذره اینا رو بدم اون ور دیگه، یخ زدیم خدایی. آقا مگه میشه هیچ لوکیشنی من ندیدم که همش ابر و باد باشه. آقا ما میخواستیم بریم لب اون آبشاره، الان بهتون نشون میدم. اونجا بریم اونجا رو بهتون نشون بدیم. خیلی جای خفنی بود، ولی مسیر اصلیمون از این سمته. چون آرمان خورد زمین دوباره دیگه قید اونجا رو زدیم، چون از اینجا تا اونجا حداقل 200 متره. بخوایم بریم همین تو مسیر میندازیم بریم شرمنده دیگه. آرمان دست من میگی، دست میگی. من یکی پام استفاده میکنم. بیا 3 2 1 یا علی. اوکی بیا. خب از همین بر میریم. من پشت آروم، خیلی آروم. ببین اصلا ما 10 قدم و نیم ساعت بریم مهم نی. آروم برو، آروم قدم بذار. مراقب باش. آروم آروم. چوبتو اول بذار جلو حاجی. اینجا بعضیش سولاخ ملاخ. خودتو میدی کوتاه‌تره. نه حاجی اون بهتره برای تو. برو نمیخوای. آره برو. بلنده بهتره. آقا یه شرح وضعیت بدیم. الان تقریبا چولوش 400-500 متر اومدیم، ولی به خاطر پاهمون نمیتونیم زیاد فشار بیاریم. آروم باید بریم. نشستیم استراحت کردیم، یکم آرمان هم استراحت کنه. مسیری هم که داریم میریم به اون سمته و روزی هم دیگه آخراش دندوناش خراب شده. بابا تو رو ابوالفضل اذیتمون نکن دیگه، نکن دیگه. دندون بچه ها. اون بچه الان دندون گوزی رو نگاه. تو این شرایط هم ما دست از شوخی و مسخره بازی بر نمیداریم بابا. حاجی نکن تو رو قرآن، تو رو ابوالفضل نکن. بذار برسونیم 4 انسان هم اینجوریه. نه این 3 تا ریشه داره. بعد دندونای بالایی 4 ریشه‌ایه. 4 تا. این 3 تاییه. خلاصه بچه‌ها این وضعیت ماه. دعا کنی برسیم مسیر تموم کنیم قربونت برم. دوستتون دارم. ما تقریبا 1 کیلومتر از اون جایی که دیشب بودیم اومدیم به سمت جلو. اینم کیف فیفیه. فیفی رفته دستشویی سبک بزنن پشت. به اینم از ویو این بالا. بچه‌ها ما امروز صبح اینجا بودیم. نمیدونم تو چند دقیقه ولی 1 کیلومتر اومدیم این بالا. مسیرش هم مسیر خوبیه، کوه نداره. خودتون ببینید مسیرش حالا مثل تپه میمونه بیشتر تا کوه. به این مسیر دیگه نباید گفت کوه. کوه ها رو ما روز اول دوم، اولم نه، روز دوم و سوم رد کردیم. اینا میگن تپه. یس. منم دارم رد میدم، واقعا نمیدونم چه بگم. بعضی وقتا نمیدونم چرت و پرت میگم به خودم بعد میخندم. در این حد دارم رد میدم. هدفمون اینه که امروز حداقل 15 کیلومتر رو بریم و پشتمون هم به این گرمه که الان اگه یه جا بریدیم نتونستیم ترمایه رو میتونیم باز کنیم. خب فیفی دستشویی سرایی چطور بود؟ تا حالا چند بار تو عمر دستشویی سرایی کرده بودیم؟ همش تو
چالش های تو جدی؟ غیر از اون نکرده بودی؟ خیلی کم انجام میدیم دستشیده با ماشین بود. آره ولی فقط چالش های تو بوده که منو به این روز انداخته. یعنی واقعا او پام بچه پام ورم شدید کرده اصلا نمیتونم پاشم یه ثانیه هم میشینم میگیره. یعنی واقعا فیفی اگه به من فوشم بده حق داره. مهرم دستم رو رد کن. دستتو رد کنم؟ یکی باید دست خودم رو رد کنه. وایسا بیا رده بیبرم اینم صاف کن. ماشالله. هی آفتاب میاد و میره. الان هوا دوباره سرد شد. اولی شیت. تا آفتاب میاد گرم میشه، بعد یه ذره که آفتاب میره دوباره سرد میشه. بریم برای ادامه مسیر. آره بچه ما استراحتمون رو کردیم به سمت ادامه مسیر. Let's go بریم. نیم قدم هم برداری اوکی. بچه ها منظره رو فقط یه لحظه شما نگاه کنید. تقریبا 1-2 کیلومتری راه اومدیم. وضعیت آرمان مسیر همه رو سینه کش کوه بود. اومدیم گذروندیم اون درچه رد کردیم و واقعا پارم میشه. هر لحظه پام بیشتر درد میگیره. عرق کردین باد میخوره ممکنه سرما بخوریم. منم یالا آبریزش بینیم هم راه افتاده. یکم اینجا استراحت میکنیم بعد به سمت ادامه مسیر. بچه دیگه دارم هستم پا میفتم نمیتونم بیشتر راه برم. هرچی هم بریم بالا فکر میکنیم رسیدیم به اون بالا ولی دوباره یک کوه و تپه دیگه جلومونه. همش مسیرمون سربالای افتضاح. زمینم نگاه کن بارون اومده ببینین چطوریه. افتضاح فلاکی دیگه نمیکشم. فلاکی چقدر داغونم. مسیر باید صاف باشه. نمیدونم چرا تپه داره. من نمیشه دوباره بریم بالا. با بچه ها ما رسیدیم به این دریاچه از چیه نگاه کنید. واقعا رمقی تو پام نمونده. خدا شاهد. داریم میریم اینجا کمپ کنیم. اوکی اینجا خوبه برای کمپ آرمان نه؟ جلوتر برای کمپ خوبه به نظر من. اون سینه کشه کوه میتونه بادو جلوگیری کنه. پشت اونم که درخته. خب اینجا چطوره نظرت؟ یا بریم جلوتر؟ من میگم اینجا خیلی خوبه. یا اینجا بریم جلو هم میتونیم ببینیم. اینجا ها اینجا بهتر نی؟ اینجا ها من میگم خیلی خوبه اینجا. نظرت؟ اوکی
بچه‌ها ما بریم یکم استراحت کنیم، بعد کمپو شروع کنیم و بگردیم دنبال چوب برای آتیش. بعد ترای ماهیگیری ببینیم میتونیم ماهی بگیریم یا نه. قبلش هم میشینیم تون ماهی که مونده رو میخوریم. خیلی گشتم.